سلام به همگی. این ویدئوهایی که اول میذارم برای کسایی که تازه کار هستن تو ماینکرافت. مثلا ویدئوی قبلی چطور چوب درست کنیم و ویدئوی الان آموزش درست کردن تخت. اول باید 4 تا چوبی که داشته باشیم، 4 تا چوبی که مثلا درست کردیم خب چه ساده هم انجام میدم براتون، هم بهتون میگمش ساده. باید 3 تا چوب حالا یکی هم اشکال نداره، یک چوب درخت بذاریم، بعد از این چوبای که من از گذاشتم اینجا بذاریم 3 تا درست کنیم. بعدش بریم دنبال 3 تا پشم ببری یا همون گوسفند. حالا ساده تر کنم براتون که اون 3 تا پشم 3 تا مثلا همون 3 تا چوبمونو بذاریم پایین و 3 تا پشم بذاریم بالاش به صورت مثلا پهن، به صورت خمیری. الان بهتون یاد بدم بابایی پیدا کنم. تو ماینکرافت کم بابایی پیدا میشه، کلا کم بابایی پیدا میشه. وای تو این قاره بعضی هاشون خیلی زامبی و کریپر و اینا هستن. تو این بیشترین قاره باید با سلاح های خوب بریم، مثل کلنگ و حالا من ابزار من الان تازه شروع کردم. ویدیو قبلی رو میخواستم بگیرم یا خجالت کشیدم. وای بابا چرا نمیتونم بودم ها، بعضی وقتا یا آروم میشه. بشه بلدم اگر بلد نیستین شیشه درست کنین توی ویدیو بعدی بهتون میگم. من نمیدونم چرا کامنت ها غیر فعال شده، نمیتونیم برم کامنت بذاریم. بالاخره توی این ویدیو صحبت کردم. ای بابا دارم بابایی با 4 تا زده میبینم. ای بابا من چرا اینطورش کردم نمیشه به هیچ چیز زد. شو خوشمون. خب 2 تا پشم بابایی دارم یا همون گوسفند. دیگه هم جمع کنم درست میشه. تو شاید توی ویدیوهای قبلی میذاره صدا نداشت به خاطر که ذره بعد میگم یادم رفت. شاید اول تازه کار که من نیستم ولی تازه شروع کردم که مثلا ویدیو و اینا بذارم، خاطر همین اولش اینطوریه. بعدش میریم مثلا به درست کردن چطوری مثلا یک غیر از این ماینکرافت 2 تا ماینکرافت یک دیگه هم دارم. باز تو ویدیوهای بعدیم هم تو اون 2 تا ماینکرافت دیگه حتی فیل و شیر و ببر و کرم و مار و همه چی داره، حتی مثلا از حشرات بگیر تا پرنده ها، پروانه هم داره. ای بابا چرا بابای پیدون نمیشه هر جا میگردن. روش کن میرم میبر گربه مونم که ای بابای ای خب بچه ها ساخته شد. من بهتون میگم چطوری بتونین یک تخت درست کنین. اینا بچه ها صورت همطوری که میبینین تخت ساخته شد. حتی تو شب هم بخوابین. خداحافظ.